سلام دوستان خوبم. سال نو مبارک. Hallo zusammen und frohes neues Jahr. درس قبلی انواع بلیط‌های اتوبوس و نحوه خرید بلیط اتوبوس رو با چند تا مکالمه یاد گرفتید. امروز تو این درس قراره بریم سراغ خریدن بلیط برای قطار و مترو و ببینیم چه نوع بلیط‌هایی دارن و چطور با چند تا مکالمه ساده میتونید خودتون بلیط برای هر مسیری که بخواید و بخرید. Der Zug. Der Zug. این کلمه به معنی قطار هست. جمعش میشه Die Züge. Die Züge. یک کلمه دیگه هم برای قطار دارم. Die Bahn. Die Bahn. این کلمه به معنی قطار یا راه آهن هست. Der Bahnhof. Der Bahnhof. یعنی ایستگاه راه آهن یا ایستگاه قطار. حالت جمعش میشه Die Bahnhöfe. Die Bahnhöfe. Der Hauptbahnhof. Der Hauptbahnhof. یعنی ایستگاه اصلی قطار یا ایستگاه مرکزی قطار. تو آلمان انواع و اقسام قطار و سیستم‌های حمل و نقل وجود داره. Die U-Bahn. Die U-Bahn. یعنی قطار زیرزمینی یا مترو. این نوع قطار بیشتر مواقع از زیر زمین حرکت میکنه. Die S-Bahn. Die S-Bahn. یعنی قطاری که داخل شهر و حومه یه شهر میره و دورتر از اون شهر مشخص نمیره. Die Straßenbahn. Die Straßenbahn. به معنی تراموا هست. Der IC. Der IC. Intercity. Intercity. یعنی قطار بین شهری. این قطار از یه شهر به شهر دیگه میره. Der ICE. Der ICE. Intercity Express. یعنی قطار سریع بین شهری. این قطار بستگی به مسیری که میره میتونه وسط راه هیچ توقفی نداشته باشه یا نهایت یکی دوتا توقف داره. RB. RB. Die Regionalbahn. Die Regionalbahn. این هم یه نوع دیگه یه قطار بین شهری هست و این قطار خیلی زیاد توقف داره و تقریباً به هر منطقه میرسه یه ایستگاه داره و نگه میداره. RE. RE. Der Regionalexpress. Der Regionalexpress. این قطار هم بین شهرها میره ولی توقفش و ایستگاه‌هایی که نگه میداره کمتر از قبلیه. Das Gleis. Das Gleis. به معنی ریل قطار یا خط راه آهنه. Auf Gleis 22 fährt der Intercity Express 621 aus Essen über Köln ein. یعنی روی ریل شماره 22 قطار بین شهری اکسپرس شماره 621 از شهر اسن به شهر کلن وارد میشه. Auf Gleis 22 fährt der Intercity Express 621 aus Essen über Köln ein. Einfahren. Einfahren. به معنی وارد شدن هست. اینجا منظور وارد شدن قطار هست. Der Wagen. Der Wagen. به معنی واگن قطار هست. Die Wagen.
Die Wegen. هر دو تا فرم به عنوان فرم جمع این کلمه میتونید استفاده کنید. درس قبلی دیدید که 3 تا کلمه در آلمانی برای بلیت اتوبوس و قطار وجود داره. Das Ticket. Das Ticket. Der Fahrschein. Der Fahrschein. Die Fahrkarte. Die Fahrkarte. همه این کلمه ها به معنی بلیت هستن. شما به چند طریق میتونید بلیت قطار بخرید. میتونید آنلاین بخرید یا از طریق دستگاه هایی که تو ایستگاه های قطار هستن بلیت مورد نظرتون رو خریداری کنید. Der Ticketautomat. Der Ticketautomat. Der Fahrkartenautomat. Der Fahrkartenautomat. هر دوی این کلمه ها به معنی دستگاه فروش بلیت هستن. شما میتونید بلیت قطار رو از باجه و گیشه بلیت فروشی هم بخرید. Der Schalter. Der Schalter. به معنی باجه، گیشه و یا کیوسک هست. Der Fahrkartenschalter. Der Fahrkartenschalter. یعنی باجه بلیت فروشی. چند تا کلمه دیگه هم باید به آلمانی بدونید تا بتونید بلیت مناسب برنامه خودتون رو بخرید. اولیش هست Die Ankunft. Die Ankunft. به معنی ورود یا رسیدن هست. Die Ankunft in Hamburg ist um 17 Uhr. Die Ankunft in Hamburg ist um 17 Uhr. یعنی ورود به هامبورگ ساعت 5 بعد از ظهر هست. میتونید این جمله رو با فعل ankommen به معنی رسیدن هم بگید. Ankommen. Ankommen. Der Zug kommt um 17 Uhr in Hamburg an. Der Zug kommt um 17 Uhr in Hamburg an. یعنی قطار ساعت 5 بعد از ظهر به هامبورگ میرسه. کلمه مهم بعدی هست Die Abfahrt. Die Abfahrt. به معنی حرکت هست. Die Abfahrt von Hamburg ist um 20 Uhr. Die Abfahrt von Hamburg ist um 20 Uhr. یعنی حرکت از هامبورگ ساعت 8 شبه. این جمله رو میتونید با فعل abfahren هم بگید. Der Zug fährt um 20 Uhr von Hamburg ab. Der Zug fährt um 20 Uhr von Hamburg ab. یعنی قطار ساعت 8 شب هامبورگ رو ترک میکنه یا قطار ساعت 8 شب از هامبورگ حرکت میکنه. Die Verspätung. Die Verspätung. این کلمه رو ممکنه زیاد بشنوید. به معنی تأخیر هست. Hat der Zug aus München Verspätung? Hat der Zug aus München Verspätung? آیا قطار مونیخ تأخیر داره؟ تو این جمله منظور قطاری هست که از مونیخ داره میاد. Unser Zug hat 10 Minuten Verspätung. Unser Zug hat 10 Minuten Verspätung. یعنی قطار ما 10 دقیقه تأخیر داره. بریم و یه مکالمه برای خرید بلیت قطار از یه باجه بلیت فروشی ببینیم تا این کلمه هایی که تا اینجا یاد گرفتید براتون تمرین بشه. Guten Tag. Wie kann ich Ihnen helfen? Guten Tag. Wie kann ich Ihnen helfen? روز بخیر. چطور میتونم کمکتون کنم؟ Hallo. Ich brauche eine Fahrkarte nach Hamburg, bitte. Hallo. Ich brauche eine Fahrkarte nach Hamburg, bitte. سلام. من به یه بلیت برای هامبورگ نیاز دارم. یا من یه بلیت برای هامبورگ میخوام لطفاً.
Einfach oder hin und zurück. Einfach oder hin und zurück. یک طرفه یا رفت و برگشت. برای برگشت یک کلمه دیگه هم میتونید بگید. Einfach oder Hin- und Rückfahrkarte. Einfach oder Hin- und Rückfahrkarte. یعنی یک طرفه یا رفت و برگشت. Nur Hinfahrt bitte. Nur Hinfahrt bitte. فقط مسیر رفت لطفاً. Wann wollen Sie fahren? Wann wollen Sie fahren? چه زمانی میخواید برید؟ Mit dem nächsten Zug. Wann fährt der? Mit dem nächsten Zug. Wann fährt der? با قطار بعدی کی اون حرکت میکنه؟ In 20 Minuten. Um 16:30 Uhr. In 20 Minuten. Um 16:30 Uhr. 20 دقیقه دیگه ساعت 4:30 بعد از ظهر. Auf welchem Gleis fährt der Zug ab? Und muss ich umsteigen? Auf welchem Gleis fährt der Zug ab? Und muss ich umsteigen? قطار از کدوم خط حرکت میکنه و آیا باید خط عوض کنم؟ Umsteigen. Umsteigen. به معنی عوض کردن وسیله نقلیه هست. Auf Gleis 4. Und Sie müssen nicht umsteigen. Auf Gleis 4. Und Sie müssen nicht umsteigen. در خط شماره 4 و نباید خط عوض کنید. Wann kommt der Zug in Hamburg an? Wann kommt der Zug in Hamburg an? قطار چه زمانی به هامبورگ میرسه؟ Um 19:46 Uhr. Um 19:46 Uhr. ساعت 7:46 بعد از ظهر. Danke für die Information. Was kostet die Fahrkarte? Danke für die Information. Was kostet die Fahrkarte? برای اطلاعات ممنونم. بلیط چقدر میشه؟ یا قیمت بلیط چقدره؟ Die Fahrkarte kostet 58 Euro. Mit Sitzplatzreservierung 62,50 Euro. Die Fahrkarte kostet 58 Euro. Mit Sitzplatzreservierung 62,50 Euro. قیمت بلیط 58 یورو هست. با رزرو صندلی 62 یورو و 50 سنت. Ohne Reservierung. Hier, 60 Euro bitte. Ohne Reservierung. Hier, 60 Euro bitte. بدون رزرو. این هم 60 یورو. بفرمایید. Alles klar. Und hier ist Ihre Fahrkarte und 2 Euro zurück. Gute Reise. Alles klar. Und hier ist Ihre Fahrkarte und 2 Euro zurück. Gute Reise. البته و اینم بلیط و 2 یورو بقیه. سفر خوش. Dankeschön. Auf Wiedersehen. Dankeschön. Auf Wiedersehen. خیلی ممنون. خدا نگهدار. Auf Wiedersehen. خدا نگهدار. دوستان عزیزم، برای اینکه این درس مهم رو بیشتر تمرین کنید و مکالمه‌های بیشتری که تو خود محیط راه آهن پخش میشن رو بشنوید، به سایت ما مراجعه کنید و از بالای صفحه قسمت درس‌های آموزش آلمانی بزنید روی گزینه دوم و ترم دوم رو انتخاب کنید. بعد درس دهم رو تهیه کنید. اگر امکان پرداخت ریالی و با کارت‌های ایرانی ندارید، از قسمت تماس با ما میتونید برای ما پیغام بفرستید تا اطلاعات حساب برای پرداخت به یورو رو خدمتتون ارسال کنیم.
ممنون که تا پایان این درس همراه ما بودید. تا درس آینده، خدا نگهدار. Vielen Dank fürs Schauen des Videos und viel Spaß beim Deutschlernen. Wir wünschen euch eine gute Reise und bis zum nächsten Mal.